بسم الله الرحمن الرحیم. گفتگوی از ما در این بود که یک شبهه ایجاد شده بود که آیا مجتهدین امروز در غیبت کبرا نایبین عام امام زمان علیه السلام هست؟ یعنی دلایلش چی است؟ مو در قبلی ویدیو یک نیابت را معنایشی به طور ساده و مختصر توضیح دادی. ریشه نیابت که در زمان رسول خدا بود، در زمان امام علی علیه السلام و دیگه امامای از مو بود و دیگه امامایی که بعدی ما انشالله اونها تفصیل بیان منو مسئله وکالت را انشالله. خب ما یک گفتگوهای مختصر که داشتی و امروز میخواهیم یک دلیلی که از امام زمان علیه السلام روایت است اور میخواهیم در خدمت شما بیان کنم که البته برای از این حدیث هم امکان داره که بسیار زیاد اشکال شونه و بعضی از طریق لایاری و دیگه که اینها مرجعیت را میخواهد تضعیف کنه یا نقصان بده. خب ما به هر حال در میدان هستی، اگر از او بعد اشکالی آمد ما جواب میدی. ما کوشش کردم از او پیشگی که است بعضی اشکالات که در ذهنی بعضی است اونها را ما در منی از این ویدیو بیان کنم. یک حدیثی که بسیار واضح از امام زمان علیه السلام هست که در غیبت کبرا مجتهدین نایبین عام امام هست و باید به مجتهدین در مسئله فقهی، در مسئله سیاسی، مسئله اجتماعی و فرهنگی و غیره رجوع شونه بیان منه. امام زمان علیه السلام چی میگه؟ و اما الحوادث الواقعه فارجعوا فيها الى رواة حديثنا فانهم حجتي عليكم وانا حجة الله عليهم. یعنی در حوادث و حالات و مسائل که مردم سرگردان و حیرت زده هستن، امام معصوم از ما چی میگه؟ که چون مو د امام معصوم خروج نمیتونی دیگه در غیبت کبرا، میگه شما باید به راویان حدیث از ما رجوع کنین، به راویان حدیث از ما که امام آنها را دلیل یا حجت کست خیال مونه برای مردم و خود خور کستم که ما حجت خدا هستم بر آنها، برای امزی نایبین عام خو. لذا طبق ازی حدیث که بسیار واضح هست، علما و مجتهدین شیعه بایی توقیع شریف نیابت عامه را بر عهده دارستند. خب این مرحله اول چی که حدیث به طور واضح و سریع عمده بیان کرده. خب ممکن است بعضی این سوال کنه که مو اینجا که مولا گفته اما الحوادث الواقعه فارجعوا فيها الى رواة حدیثنا، یعنی رجوع کنین به راویان حدیث ازمو. خب راویان حدیث بیان کرده من کتب بحر الانوار موجود است، من اصول کافی و فروع کافی و دیگه کتاب ها هم موجود است. وسایل شیعه ما امور خود ما میخوانی، هیچ مسئله نیست. ما نیاز به یک فردی که است که مجتهد باشه نداریم. واقعا بسیار بچکانه ذهن است یا بچکانه سوال هست یا بچکانه اعتراض است. شما تو که نزانی من امام وقتی که ما میگه که رجوع کنین به روات یعنی راویان حدیث از معنیش واقعا واضح است. این انسان کم عقل سلیم خود کار ببره که راویان حدیث یعنی از لحاظ علم، از لحاظ هزی که او حدیث از مورا، دلالت حدیث از مورا و مختلف پهلوهای حدیثی از مورا از زمانی، از لحاظ زمانی، از لحاظ مکانی او متوجه شونه از بعد برای مردم توضیح کسته بیده. ما همینجا در خدمت شما میگم که یک حدیث واقعا یک دفعه ما به طور عام گفتگو مونه. مثلا یک دفعه یک حدیث ما میگه اکرم العلماء، علما را شما اکرام کنین به طور عام. خب علی اگر شما بدون رجوع به یک مجتهد بوری برای حدیث عمل کنی، باید تمام علما را باید اکرام کنی. خب بعضی میشه ذهن انسان میگه یار تمام علما آیا واقعا صحیح است یا نه؟ امام خو گفته اکرم العلماء، یعنی علما رو تو اکرام کو. علی این دمنیم زی حدیث الف لام چی است معنیش دست لحاظ عربی، اکریم که است چی است، فعل مضارع فعل امر است آیا اینجی وجوب را میرسندنه، اینجی مستحب را میرسندنه، اینجی چی را میرسندنه؟ از این چی تو مفهمی؟ قواعد عربی چی میگه؟ یک. دویم گفتم این عام است. خب حال مو باید تمام علما را که است مدد یعنی احترام شکنی، اکرام شکنی. نه زنی من این عام است. در علم اصول اصطلاح اصول میگه حدیثی که عام است، عام نه عام خوردو از عین که استمایه. در مقابلش یک حدیث دیگه باید پیدا کنی که او خاص است. لا تکرم العالم الفاسق، لا تکرم العالم الفاسق، که عالم فاسق را تو اکرام نکو. اکرم العلماء الا العالم الفاسق مثلا.
تو ای دو حدیث رو مو انتر یک جای کست میری از خود خیلی قاعده داره لا تکرم العالم الفاسق معنیش چیه؟ معنیش در اصطلاح علمی اصول میگه خاص است محدود کده او حدیث را دایرهش محدود کده این از کجا مفهمی عزیزم تو وقتی که دایرکت رجوع کنی امی قاعده را تو فهمیدی قاعده عموم را قاعده خصوص را تو فهمیدی نفهمیدی امیتر بعضی روایات محکم است بعضی روایات متشابه است که آیات قرآنی را مداره بعضی روایات صحیح است بعضی روایات باطل است بعضی روایات مولا در تقیه است گفته در یک شرایط خاص است گفته آیا این روایت در همون زمان محدود بوده آیا این زمان در این زمان از ممکن است این جاری و ساری شده میتونه یا نمیتونه اینها بریشی گپ است زنی من تو چطور دایرکت ما رجوع منی ما نیاز به یک مجتهد ندارم و از دیگه طرف سندی از این باید مرسی کنی که یک حدیث هم ده یک نقل قول کده از امام مثلا یک حدیث است که امی وهابی یک در نام شیال ما فراموش کردم حیدری گفتک او دمنه یک حدیث از امام پنجم از مو نعوذ بالله پیدا کرده بود که شیعه قائل است که لواط حلال است از امام پنجم از مو نقل شده دمنه کتاب رجال کشی هم هست این روایت را تو اگر بوری بینگانی دایرکت هم تومگیاری خو شیعه لواط را نعوذ بالله از طریق امام شیعه ده خو حلال قرار داده در حالی که او آدم هم مغالطه کرده بود او روایت که بیان کرده بود از کتاب رجال کشی کتابی کی است سند چی رو بررسی کرده بود تو یعنی اصلا او کتابی نیه که مطرف از رجوع کنم و حدیث را بگیرم او کتاب جانچ پرتال است اونجا ضعیف و قوی و تمام حدیثا اونجا ثبت میشه و رجال کشی که است او صاحب مصنف و مورد بررسی قرار میده یا مثلا رجال آقای خویی بسیاری احادیث ممکنه ضعیف باشه ممکنه یک حدیث تو بین کنی که شیعه قائل به تحریف قرآن است نعوذ بالله اونجا که است تو میگی من کتاب اصول کافی نوشته است کتاب فروع کافی نوشته است خب تو چی کار منی اونجا تو میگی که این آن صحیحه که اهل سنت میگه که شیعه قائل به تحریف قرآن است آیات قرآن از منش حذف شده یا اضافه شده تو کدی روایت چی کار منی خب لذا ازانی من اینجی آقای خویی اینجی کتاب رجال کشی اینها سنچیر بررسی مونه اینها توجه میده که آیا از امام از مو صادر شده نشده راویای شرکت موردی بررسی قرار میده که این راوی صحیح بوده ثقه بوده نبوده اینا راستگو بوده نبوده یک بلوک از این مسائل ها تو چطور موری یک حدیث رو روبرویشی از بحلونوار بالمونی میگه که آن کسته ما بریش عمل مونم از خود ممکنه مختلف پهلوها داشته باشه و از تو سوال که عمل مونی به عنوان واجب عمل مونی به عنوان مستحب عمل مونی به عنوان مکروه عمل مونی به عنوان مباح عمل مونی به عنوان چیز عمل مونی مثلا ما یک حدیث را اشارهش میدم من تیسیس خم لکایی کدم از رسول خدا از باره قیمت گذاری سوال شد که آیا حکومت اینترفیر میتونه در منی بازار که بوره بگه که گوشت را کیلوی 800 روپیه بدی که مثل که در پاکستان در ماه رمضان مبارک مگه گوشت را قیمت شیر معین مونه رسول الله صلی الله علیه و سلم دو زمانش وقت پرسان کرد روایت است گفته قیمت را فرشتگان خدا که است معین مونه خب در مرحله اول اگر تو دایرکت مای بریزی حدیث ما احادیث ائمه را یا رسول خدا را بریشی عمل منم نیاز به مجتهد دادرم این حدیث را که است که تو ذهن تو واقعا قبول مونه که فرشتگان خدا چطور در منی بازار ما قیمت ها را معین مونه چطور تو بریش عمل مونی چطور تو مفهمی حدیث را اینجی اونایی که اکسپرت است فقه الحدیث را فهمیده حدیث اقتصادی را که در یک جای آورده تا همیشه را جمع کرده یک معنای آورده که معنای رسول خدا اینجی است که حکومت نباید در منی بازار اینترفیرنس کنه قیمت ها را معین کنه مالی دکاندار هسته او باید قیمت از خود معین کنه ها یک دفعه ظلم مونه یک دفعه جهاف مونه دکاندار زیادتر که است قیمت معین مونه اونجی مای او را از مختلف طریقه ممکنه مورد تعذیر قرار بده سزا بده شیره لیکن برای از که بازار مینتین باشه بازار که منیشه مو رقابت من دکاندارا باشه و یک بازار رقابتی که من اقتصاد کلاسیک هم می است که حکومت ها نباید دایرکت اینترفرنس کنه ما تیسیس مبریم زیسته از نگاه روایت خب معنی از اینه که اگر فرشتگان قیمت را معین مونه معنیش است که
حکومت نباید اینترفیر کنه در منی قیمت گذاری سامان هایی که دکاندارا در منی دکان خو میره. از لحاظ اقتصادی بریشی بیس است. خب به هر حال اینا آینده ما گفتنی هست و می مطالب را گفت. مطلبی از ما است که اونهایی که ما میگه که مو خود مو رجوع منی به روایات ایر چیکار منی. ما باقی از بعد یک چند روایات دیگر ان شاء الله میرم. یک روایت است بریشی 10 سال 20 سال گفتگو شده. مختلف قانون ها که است بریشی بر شده و بسیاری روایت مو میگردنی که امو سلسله سند شی حتی از ائمه اطهار بوده، یعنی از امام پنجمی از مو بوده، لیکن دلالت زور که متوقمنی امو معنایش که توقمنی او کدی امزو سیرت معصومین علیه السلام فیت نمایه. اونجا چی کار منی؟ بعضی روایات هم ده از امام ششم از مو از امام پنجم از مو که آخر زمان را که گفته مانند دجال را که یک چیم داره، مانند دجال که یک خر دجال قص کلان است که مثلا از کویته بیگر تا مشرا او امو قد قامت ازو یا درازی ازوسته از یک امام از مو نقل شده. چطور توی را ام دلالت مای توضیح میدی برای مردم ها یا خودت مفهمی؟ آیا واقعا امکانش است که یک خرمی قص کټه باشه؟ عزیزم باید مو شما امو حقایق است، امو را باید متوجه شونیم. فقه الحدیث است و کارشناسی موشه، این زحمت ها موشه و مختلف کتاب ها را مورد بررسی است قرار میده انسان و تب جا که مور یک حدیث معنایش بور کده منی توزیل مسائل مومینگنی به صورت یک حکم شرعی. لذا فقهای اسلام حجت بر مردم هسته چنان که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم حجت خدا بود و تمام امور به حضرت رسول خدا سپرده شده بود و اونها به امام ها آورده دادن و امام ها به مردم کسته دادن. امام ها از مو حجت کسته بر مردم هستند و تمام کارهای از مو ایرکی وقتی موگی که از فقیه کی درو میگیری، از مجتهد کی درو میگیری، اونها چه خو کسته بور نمونه، اونها از تفسیر برای خود خو بور نمونه. همین روایات را کم زره توضیح داده، کم قوانین چی را جمعوری مونه و قواعد و اصول کی است اونها را امو معنای اصلی شیر بور کده گیر از مو شمو لقمه تیار بور مونه جور کده مو شمو را میده. این مرحله هم زود دلالت چی بود و امو یک اشکالی که ممکنه در ذهن شما باشه. یک اشکال دیگه ایش که باید مو شما مورد توجه قرار بدی، ممکنه زوریا بگه چی که این حدیث امام نقل کده، امام گفته و دلالت هم واضح است که امو نایبین عام مجتهدین در زمان غیبت کبرا ثابت مونه. مگه مو بری دلیل چی مگو گپ نداره. سند ازی مگه ممکنه ایر بگه که مورد اشکال است. دمنیزی سند دو نفر محمد بن محمد و اسحاق بن یعقوب این منجی که اینا مجهول است، ناشناخته است. لیکن چون که این روایت را بسیار دو بزرگ شیعه و محدثین از کلینی و شیخ صدوق کسته به ترتیب چون که اینا استاد و شاگرد نقل کرده و مطابق قاعده رجالی ثقه بوده، لذا مو اسحاق بن یعقوب را و محمد بن محمد را اونها را مو نظرانداز مونی چون که اینها ثقه است، اینها نقل کرده، لذا مو از لحاظ سندی هم ایرا مورد اشکال کسته قرار نمیدی و از لحاظ سندم ای محکم هسته و این حدیث میرسندنه که در زمان در زمان غیبت کبرا مجتهدین نایبین عام امام زمان علیه السلام است و اختیاراتی که امام زمان علیه السلام از لحاظ اجرایی که یعنی امپلیمنتیشن چی داشتک امو اختیارات در دست فقیه است اینها باید او را اجرا کنه و تا امو بیلنس دمنی معاشره امو نظم منی معاشره او برقرار شونه و مردم دمنی مسائل های خو که روبرو میشه برای از ناس د صحیح معنا عمل کنه و مسائل هایشی حل چون از من این قاعده عقلی هم هست و شما بار بار دارم متوجه باشی. علاوه از این حدیث احادیث دیگه هم هست که مو آهسته در خدمت شما بیان کردم و مجبور هستی که بعضی مسائل های علمی اصول را و علمی فقه را هم در وسط بیری تا شما متوجه شونید که چقدر پیچیده هست که یک مجتهدین غریب مورا بسیار زحمت میکشه، یک عالم 24 سال 25 سال خو زحمت میکشه که برای یک موضوع که مختلف هزارها حدیث هم ده او را برای شما تجزیه و تحلیل کده و جانچ پرتال کده از سند چی دلالت چی یک معنای صحیح قریب الوقوع را برای شما بیان کنه. خداوند متعال مو شما را در راه راست هدایت کنه و از شر الله یاری و امتر بازیا
امور نجات بده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.